اگه هم عشق گیم دارید و هم نمیتونید دست از انیمه دیدن بردارید، براتون یه سری از انیمه های معروف که درباره دنیای بازی ویدیویی هستن رو پیشنهاد میکنیم. پس این ویدیو پلی پاد تیوی رو از دست ندید. نیو گیم. انیمه نیو گیم در مورد یه دختری به اسم آباست که از بچگیش انقدر به یه بازی ویدیویی به اسم فرز استوری علاقه داشته که بعد از پایان دبیرستانش یه راست رفته سراغ شرکت بازیساز مورد علاقش تا طراح کاراکتر بازی بشه. البته ماجراجویی‌های اون همینجا تموم نمیشه و با کلی همکار جدید و چالش‌های جور و جور هم روبرو میشه. یکی از همکارای آبا که در واقع اسطوره و منبع الهامش هم هست کویاگومیه. در ادامه آبا درگیر طراحی کاراکتر جانبی قسمت سوم بازی رویاییش یعنی فرز استوری میشه و با وجود سختی‌های پیش روش حسابی پشتکار و استعداد از خودش نشون میده. لاک هورایزن. تو این انیمه یه پسر دانشجو به اسم شیروه یهو خودش رو وسط یه بازی ویدیویی مشهور به اسم الدرتیل پیدا میکنه که از قضا سردسته و لیدر بقیه بازیکن‌ها هم هست. شیروه و بقیه بازیکن‌ها توی این دنیای به ظاهر برگشت ناپذیر بازی گیر افتادن و باید سعی کنن که رمز و راز این دنیا و راه فرار و برگشتن به دنیای واقعی رو پیدا کنن. جالب اینجاست که اگه توی بازی بمیرن توی دنیای واقعی اتفاقی براشون نمیفته که البته همین از هیجان مبارزاتشون کم میکنه. سورد آرت آنلاین سریز. این انیمه توی سال 2012 ساخته شده، اما داستانش در مورد سال 2022 که یه بازی واقعیت مجازی و نقش‌آفرینی آنلاین چند نفره‌ای به اسم سورد آرت آنلاین منتشر شده. بازیکن‌ها برای شرکت توی این بازی باید یه سری هدست داشته باشن و بعد از ورود به بازی توی اون گیر میافتن و دیگه راهی برای خروج ازش ندارن. اونا اگه توی بازی بمیرن توی دنیای واقعی هم هدست ها مغزشون رو ذوب میکنه و میمیرن. برای همین سخت برای نجات خودشون از این دنیا تلاش میکنن. سامر وارز. داستان در مورد دختری به نام ناتسوکیه که از یه نابغه ریاضی به نام کنجی میخواد که باهاش به جشن تولد 90 سالگی مادر بزرگش بره و نقش نامزدش رو بازی کنه. این پسر مادریتور یه دنیای مجازی به اسم آز هم هست که دقیقاً تو زمانی که وسط دوره همیت طی یه سری جریان حسابش هک میشه و در ادامه همه تلاش میکنن که دنیای مجازی و دنیای واقعی رو از نابودی نجات بدن. هکساین. داستان این انیمه در مورد شخصیت اصلی به اسم سوکاساست که از خواب بیدار میشه و میبینه وسط یه بازی نقش آفرینی آنلاین چند نفر است و نمیدونه چطور از اینجا سر در آورده. بعدتر از همه این که سوکاسا نمیتونه از بازی لاگ اوت کنه و نمیتونه کامپیوترش رو ریست کنه و توی این دنیای ناشناخته اسرارآمیز گیر افتاده و خودش هم یه بخشی از اون شده. قسمت عجیب و ترسناک این دنیا اینه که هر صدمه‌ای که توی بازی به سوکاسا وارد میشه توی دنیای واقعی هم روی جسمش اثر میذاره و مثلا ممکنه که یه سردرد خفیف باشه یا حتی یه آسیب جدی مثل به کما رفتن. شما دوست دارید توی کدوم بازی ویدیویی بریم؟